یه سبک زندگی خیلی کهن، یه جور باور که تقریبا همسن خودآگاهی ما آدم هاست. شمنیسم، درست مثل کار کیمیاگرها که میخواستن سرب بیارزش رو به طلا تبدیل کنن. شمن هم دقیقاً همین کار رو میکنه. وقتی از بحرانهای درونی خودش عبور میکنه، یاد میگیره چطور آشوب رو به نظم تبدیل کنه. اون یه جور استاد مقدسه، یک طبیب روح، یک راهنما، یک کسی که دنیای درون رو دیده و میخواد تعادل روحی بقیه رو هم برگردونه. خب یه نفر چطوری شمن میشه؟ گاهی ارثیه، از پدر به پسر یا مادر به دختر، اما بیشتر وقتا یه جور ندا یا دعوت درونیه. شاید توی یه رویای خیلی شفاف و عجیب اتفاق بیفته، یا بعد از یه بیماری سخت که هیچ دارویی درمانش نمیکنه. این یه انتخاب ساده نیست، یه جور دعوت الهی برای شفای روح آدم ها. وقتی یه نفر این ندا رو دریافت میکنه و معمولاً یه شمن با تجربه اون رو هدایت میکنه، تازه اول ماجراست. باید از یک سری آزمایش سخت بگذره. سفر برای پیدا کردن روح گمشده‌اش توی دنیای ارواح شروع میشه. همون چیزی که ما تو روانشناسی بهش میگیم محتویات ناخودآگاه. یه شمن در سفر درونیش حتی تأثیرات اجدادش رو بر روی خودش ترمیم میکنه، چه بسا اونها رو هم از اسارت‌های موروثی آزاد کنه. برای یه شمن شفا فقط برای زنده ها نیست، بلکه میتونه روح مردگانی که در رنج هستن شفا بده. سفر یه شمن معمولا با تنهایی و انزوا، شاید در طول یه بیماری شروع میشه. یه سفر رویایی به دنیای درون، جایی که با نیروهای خوب و بد روبرو میشه. یکی از مهمترین بخشای این سفر یه جور مرگ و تولد دوباره نمادینه. شمن آینده باید از خود قبلیش بمیره تا یه خود جدید و قدرتمندتر متولد بشه. بعد از این تجربه خیلی وقتا میتونه زبان مخفی ارواح یا حیوونا رو بفهمه. اون دیگه آدم قبلی نیست. اون همزمان صاحب اقتدار و فروتنی میشه. اقتدار برای آگاهی و کنترل خود و فروتنی به خاطر شناخت عظمت جهان. شمن وارد یه سفر خیلی عمیق به دنیای درون میشه. دنیای زیرین که پر از رمز و راز و گاهی ترسناک. جایی که با تاریکی های وجودش روبرو میشه. با چالش های سختی روبرو میشه. انگار نفس یا ایگوش تیکه تیکه میشه و دوباره ساخته میشه. اینجاست که سایه خودش رو میبینه. همون بخش های تاریکی که نمیخوایم قبولش کنیم. اما شمن یاد میگیره که تو همین تاریکی هم طلا پیدا میشه. رابرت جانسون، تحلیلگر یونگی، میگه دوتا گرگ همیشه درون ما در حال جنگن. یکی خوبی و دیگری بدی. کدوم پیروز میشه؟ اونی که بهش غذا میدی. اما اگه فقط به گرگ روشنایی غذا بدی، گرگ تاریکی گرسنه و کینه‌توز میشه و یهو بهت حمله میکنه. باید هر دو گرگ رو تغذیه کنی تا تضادها به آرامش درونی تبدیل بشن. آدم با تصور نور به تنهایی روشن نمیشه، بلکه با آگاه شدن از تاریکی درونش به این مرحله میرسه. این اتحاد تضادهاست که ما رو به سمت کامل شدن میبره. بعد از این سفر سخت تو دنیای زیرین، شمن به سمت دنیای آسمانی پرواز میکنه، مثل یه عقاب که به سمت خورشید میره. خورشید نماد همه بینی. اونجا پاک میشه، با آگاهی ابدی یکی میشه. انگار مثل ققنوس از خاکستر خودش دوباره متولد میشه. اما سفر اینجا تموم نمیشه. شمن باید برگرده به جامعهش. اون چیزایی که یاد گرفته، اون اکسیر شفا رو باید برای مردمش بیاره، چون شمن واقعی برای خدمت به دیگران شمن شده. اون خودش یه شفا دهنده زخمی بوده. یعنی اول
درد رو تجربه کرده و تونسته خودش رو شفا بده و حالا میتونه به بقیه هم کمک کنه. همونطور که میرچا الیاده مورخ بزرگ ادیان میگه، جادوگر بدوی، طبیب یا شمن نه تنها یه مرد بیمار است، بلکه مهمتر از همه یه مرد بیمار بوده که موفق شده خودش رو شفا بده. دانش و حکمت با سن و تجربه تو جوامع شمنی خیلی ارزشمنده، اما قدرت همیشه وسوسه انگیزه و میتونه حتی شمنها رو هم فاسد کنه. اینجاست که سایه شمن یا جادوگر سیاه معنی پیدا میکنه. کسی که از قدرتش برای مقاصد خودش استفاده میکنه، اما اقتدار واقعی شمن از غلبه بر آشوب درون و توانایی‌هاش برای شفا و هدایت دیگران میاد. اون از زندگی، سلامتی و دنیای نور در برابر مرگ، بیماری و تاریکی دفاع میکنه. جهانبینی شمنی همه طبیعت رو به هم پیوسته میبینه. پدر بزرگ آتش، مادر بزرگ رشد، پدر خورشید، مادر زمین، همه اینا نیروهایی هستن که در عین نزدیکی دور به نظر میرسن. شمن از طریق خلسه، آواز، طبل زدن و رقص سفرهای درونیش رو به تصویر میکشه. یونگ هم با روانشناسی تحلیلی خودش مسیری شبیه به همین شمنها رو طی کرد. اون هم به دنبال ایجاد پل بین دنیای آگاه و ناخودآگاه بود. خودش با شخصیت درونی مثل فیلمان که راهنمای روحیش بود ارتباط داشت و معتقد بود که تنها با پذیرش و درک تمام جنبه‌های وجودمون، حتی اون بخشای تاریک، میتونیم به تمامیت و شفای واقعی برسیم. یونگ میگه بیمار باید تنها باشد تا بفهمد چه چیزی او را حمایت میکند. هنگامی که دیگر نمیتواند خود را حمایت کند، فقط این تجربه میتواند به او یک پایه و اساس تخریب ناپذیر بدهد. یه شمن شدن در میان اجداد ما دقیقاً روایت سفر به درون همه ماست. همون ابر انسانی که نیچه ازش میگه، اما با تعبیر مدرن‌تر. تبدیل شدن انسان به نسخه کامل و آگاهی از خودش. سفری برای شناخت خود، رویارویی با سایه ها و در نهایت رسیدن به یک پارچگی و شفا. شاید تو دنیای مدرن امروز دیگه شمنها رو با همون شکل و شمایل قدیمی نبینیم. امروز هم نوع شمنگرایی تو دنیا طرفدار داره. شمنباوری و جادو نشون میدن که ما آدما همیشه دنبال معنا، قدرت و ارتباط با یه چیز بزرگتر بودیم. این نیاز حتی تو دنیای تکنولوژی امروز هم با همونه. من آوا هستم و در این کانال مطالبی رو که برای خودم جالبه با شما به اشتراک میذارم. همیشه نظراتتون رو میخونم و پاسخ میدم. پس اگر فکری یا نظری دارید حتما برام بنویسید. تا قسمت بعدی، بدرود.